بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 819 که عبارت از اورتیک دایسکشن می باشه خدمت امسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم می کنم. امیدوار هستم که این کیس عاجل و دلچسب مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. مسلکان عزیز و گرامی، السلام علیکم. مطالب تدریسی که در این سایت دکتران برای افغانستان خدمت شما تقدیم می گردد از منابع معتبر جهانی گرفته شده و ما از ایشان اظهار امتنان و تشکر می کنیم. اهداف تیم دکتران برای افغانستان عبارت از بلند بردن سویه تعلیمی، تشویق و آشنایی دکتران جوان در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشد. از شما توقع داریم که در تکثیر این مطالب در داخل افغانستان با ما همکاری نموده و اجر عظیم را از درگاه خداوند بزرگ کمایی نمایید. سبب مراجعه و تاریخچه مریض بر ما حکایت میکنه که یک مریض جوان 30 ساله می باشه و سابقه هایپرتنشن می داشته باشه. مریض نزد شما به امرجنسی رو میارن امرا با دردهای شدید طرف چپ صدر که به طرف خلف انتشار میکنه. البته مریض شدت درد از ده حکایت میکنه. البته درد شدید برای 2 دقیقه دوام کرده، بعدها درد مریض کم میگرده. مریض از این رقم دردها در سوابق خود شاکی نمی باشه. همچنان مریض از تب، لرزه و سرفه حکایت نمی کنه. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن یک شخص جوان می باشه در کدام حالت دسترس قرار نداره. وایتال ساین فشار خون مریض 150/90 و همچنان بی ام آی مریض 35.6 یعنی اوبیسیتی هم می داشته باشه. البته باید خدمت شما عرض کنم که پولس دفیسیت و همچنان فشار خون مریض در هر دو طرف علوی مریض معاینه میگرده، کدام تغییرات نشان نمیده. بقیه معاینات فیزیکی در نزد مریض unremarkable می باشه. در معاینات لابراتوری CBC مریض در حالت نرمال، در BMP مریض 5.2 پتاسیم تا اندازه بلند می باشه. همچنان تروپونین مریض 0.03 یک اندازه بلند می باشه. چست اکسری مریض صورت میگیره unremarkable می باشه. الکتروکاردیوگرام مریض نورمال ساینس ردم نشان داده در تشخیص شما کمک نمی کنه. اسسمنت و پلان دکتر جوان ما در امرجنسی روم تشخیصشان چست پین، اکیوت کرونری سندروم و پاسیبل ماسکولوسکلتال پین می باشه. مریض در تلمتری یونیت بستر می کنن. همچنان انزایم و EKG مریض مانیتور می کنن. همچنان نزد مریض اسپرین لپیتور هم شروع می گرده. نزد مریض اکوکاردیوگرام به صورت عاجل توصیه می گرده. همچنان بر دردهای صدری مریض از موترین استفاده می گرده. اکوکاردیوگرام به صورت عاجل در امرجنسی روم نزد مریض صورت میگیره. mild to moderate aortic regurgitation همچنان ascending aorta dilation نشان میده، یعنی قطرش در حدود 5.35 سانتی متر می باشه. ascending aorta در حالت نرمال قطرش کمتر از 4 سانتی متر می باشه. همچنان از نقطه نظر اکوکاردیوگرام لینیر اکو دنسیتی در اسندینگ اورتا دیده میشه که دلالت به دایسکشن فلپ و دایسکتینگ اورتیک انوریزم میکنه. کاردیولوژی کانسلتیشن در نزد مریض صورت میگیره. تشخیص دایسکتن ابهر در نزد مریض صورت میگیره. البته مریض امرا با لابیتولول دریپ تداوی کرده به سرویس جراحی راجع میکنن و به صورت عاجل مورد عمل جراحی قرار میگیره. مرواریدهایی را که دکتر جوان ما درباره اورتیک دایسکشن برای ما جمع آوری کرده قرار زائل می باشه. اورتیک دایسکشن یک مرض فوق العاده مدهش بوده که اگر به زودی تشخیص و تداوی نگرده باعث مرگ مریضا میگرده. احصایه ها نشان میده که در ایالات متحده امریکا سالانه 2000 کیسش راپور داده شده می باشه. معمولا بیشتر در اشخاص مسن یعنی 60 تا 70 سالگی بیشتر دیده شده میتونه.
مردها نظر به خانمها 2 بار بیشتر این مرض در نزدشان دیده میشه. از نقطه نظر پاتوفیزیولوژی باید به خاطر داشته باشین که در اشخاصی که کرونیک هایپرتنشن می داشته باشند، متعاقب دیجنریشن الاستین کولاژن دیوار اورتا، یک پارگی در طبقه انتیما پیدا شده و جریان خون بین انتیما و میدیا داخل می گرده و در نتیجه باعث فالس لومن می گردد. از نقطه نظر کلاسیفیکیشن های مختلف درباره اورتیک دایسکشن وجود داره. یکی عبارت از دبیکی سیستم می باشه که به تایپ 1، تایپ 2 و تایپ 3 تقسیم می گرده. تایپ 1 اورتیک دایسکشن وقتی گفته میشه که معمولا نوعی تثقب و یا پارگی از قسمت اسندینگ اورتا شروع شده که میتونه در قسمت آرچ و بالاتر از او هم انتشار نمایه. تایپ 2 دبکی سیستم اورتیک دایسکشن وقتی گفته میشه که معمولا دایسکشن مربوط اسندینگ اورتا می باشه. تایپ 3 دبکی سیستم کلاسیفیکیشن با اورتیک دایسکشن گفته میشه که معمولا دایسکشن در قسمت دسندینگ اورتا می باشه. کلاسیفیکیشن دوم اورتیک دایسکشن به نام استنفورد سیستم یاد میشه که با تایپ A و تایپ B کلاسیفای میگرده. تایپ A وقتی گفته میشه که اورتیک دایسکشن اسندینگ اورتا را معوف ساخته باشه. تایپ B وقتی گفته میشه که اورتیک دایسکشن مربوط به دسندینگ اورتا می باشه. البته باید به خاطر داشته باشین که تایپ A معمولا تداوی جراحی و تایپ B معمولا تداوی داخله می داشته باشه. همچنان باید به خاطر داشته باشین که ascending aortic dissection یا تایپ A معمولا 2 برابر تایپ B از نقطه نظر انسیدنس خود می باشه. در قسمت ریسک فاکتور برای اورتیک دایسکشن یکی اوست که اشخاص مسن بیشتر به این معروف میشن: هایپرتنشن کرونیک، امراض اویه مثل تاکایاسو ارترایتس، جاینسل ارترایتس، سفلیس، کولاژن دیزاردر مثل مارفان سندروم و هیلر دانلو سندروم می باشه. همچنان در قسمت ریسک فاکتور باید کانجنیتال کاردیاک انومالی مثل بایکاسپید اورتیک والف، کوارتیشن آف اورتا، اشخاص که از کوکائین استفاده میکنن، تراما، پرگننسی و همچنان اتروجنیک یعنی متعاقب پروسیجرهای invasive radiologists like intra-aortic balloon pump و cardiac catheterization هم دیده شده میتونه. در قسمت سریریات معمولا این مریضا امرای دردهای فوق‌العاده شدید پاره شدن در قسمت صدر که به طرف خلف انتشار میکنه نزد شما مراجعه میکنه. بعضی از این مریضا میتونه که امرا با سکته های دماغی و سکته های قلبی و هارت فیلر نزد شما مراجعه کنه. باید به خاطر داشته باشین که معمولا در تایپ A اورتیک دایسکشن دردهای صدری و در تایپ B دردهای بطنی و دردهای کمر نزد مریضا پیدا شده میتونه. نقاط را که در معاینات فیزیکی باید به خاطر داشته باشین یکی عبارت از تفاوت فشار خون در اطراف علوی مریض بیشتر از 20 mm of mercury می باشه. دوم عبارت از پالس دفیسیت یعنی absent carotid brachial و femoral pulse می باشه. همچنان علائم اورتیک انسوفیشنسی مثل diastolic decrescendo murmur که معمولا در قسمت رایت پاراسترنال شنیده میشه. همچنان در قسمت کلینیکال ساین مریضا میتونن که امرا با اکیوت MI مخصوصا وقتی که رایت کرونری ارتری معوف شده باشه، کاردیاک تامپونات، پلورال افیوژن، هموتوراکس، همچنان تفاوت فشار خون در اطراف علوی مریضا بالاتر از 30 mm of mercury و همچنان نورولوژیکال دفیسیت در نزد مریضا دیده شده میتونه. در مریضایی که تایپ B اورتیک دایسکشن می داشته باشه در نزد از این مریضا رنال انسوفیشنسی، لور اکستریمیتیز اسکیمیا و اسپاینال کورد اسکیمیا هم دیده شده میتونه.
در قسمت تشخیص اورتیک دایسکشن باید به خاطر داشته باشین معمولا تشخیص کلینیکی می باشه. سه پایه عمدهش عبارت از دردهای شدید صدری که به طرف خلف انتشار میکنه، واید میدیاستینوم در چست اکسری، همچنان وریشن پالس و یا پالس دفیسیت و تفاوت بلاد پرشر در اطراف علوی مریضا بیشتر از 20 mm of mercury می باشه. در قسمت دیفرنشیل دیاگنوز اکوت کرونری سندروم، پریکاردایتس، پولمونری امبولیزم، پلورایتس، کولسیستایتس، پرفوریتینگ اولسر و همچنان نوموتورکس باید به خاطرتان باشه. در معاینات تشخیصی الکتروکاردیوگرام کدام تغییرات وصفی را نشان نمیده. چست اکسری مریضا وایت میدیاستینوم، کلسیم ساین، لفت ساید پلورال افیوژن و همچنان اپیکال کپینگ دیده شده میتونه. کاردیاک انزایم میتونه که در نزد مریضا مثبت باشه. همچنان باید به خاطر داشته باشین معاینات تشخیصی که در نزد مریضا صورت میگیره عبارت از سپایرال سی تی، ترانس ازوفیگال اکوکاردیوگرام، ام آر آی و آنژیوگرافی می باشه. ایمیجینگ استادی در نزد از این مریضا فوق العاده مهم بوده. نایه دایسکشن، اکستنس دایسکشن، فالس لومنا، ترومبوس در لومنا، اورتیک انسفیشنسی و پریکاردیال افیوژن در نزد مریضا هم نشان میده. آنژیوگرافی گولد استاندارد برای اورتیک دایسکشن بوده. نواقص آنژیوگرافی یکی ای که پرکتیکل نمی باشه و دوم ای که باید نفروتاکسیک مدیکیشن به مریضا داده شود و سوم ای که یک پروسیجر انویزیو می باشه. البته در اینجا دکتر جوان ما بر شما اورتوگرام نشان میده. نوع دایسکشن به بسیار وضاحت دیده شده میتونه. اسپایرال سی تی در تشخیص اورتیک دایسکشن سنسیتیویتیش 83%، اسپیسیفیسیتیش 90 تا 100% می باشه. البته نواقص سپایرال سی تی اولی که سنسیتیویتیش نظر به ترانس ازوفیگال اکوکاردیوگرام و ام آر آی کمتر می باشه. انتیمال فلپ در کمتر از 75% of cases دیده شده میتونه. شما مجبور هستین که به مریضان نفروتاکسیک مدیکیشن بتین و مشکل دیگه ای که داره نمیتونه که اورتیک انسفیشنسی را به درستی رول اوت نمایه. در این سلاید برای شما سپایرال سی تی را نشان میتن، ascending aorta، descending aorta، superior vena cava و pulmonary artery. اینجا شما میبینین دایسکشن به وضاحت دیده شده میتونه، هم در قسمت ascending aorta و هم در قسمت descending aorta که به نام تایپ A استنفورد یاد میگرده. ترانستوراسیک اکوکاردیوگرام سنسیتیویتیش برای تشخیص اورتیک دایسکشن 59 تا 85%، اسپیسیفیسیتی 63 تا 96% می باشه. اما باید به خاطر داشته باشین مریضایی که چاق می باشن و یا در انتنسیو کیر یونیت همراه با میکانیکل ونتیلیتر می باشن، این تست در نزد مریضا نتایج خوب نمیده. همچنان در اینجا برای شما ترانس توراسیک اکوکاردیوگرام نشان میده، لفت ونتریکولار، لفت اتریوم، اینجا اورتا را نشان میده که دایسکشن داره. اینجا فلپ و انتیمال فلپ برای شما با وضاحت نشان میده. ترانس ازوفیگال اکوکاردیوگرام سنسیتیویتیش برای تشخیص اورتیک دایسکشن 98%، اسپیسیفیسیتیش 95% می باشه. فواید ترانس ازوفیگال اکوکاردیوگرام میتونه که پورتیبل باشه، در ظرف کمتر از 5 دقیقه مریضا را تشخیص میکنه. در نزد مریضایی که استیبل هم نباشن یعنی انستیبل باشن و به ام آر آی فرستاده نشن، در نزد از اونها هم صورت گرفته میتونه. همچنان در تشخیص ترومبوسیس، پریکاردیال افیوژن، اورتیک انسفیشنسی هم کمک میکنه. مشکلات ترانس ازوفیگال اکوکاردیوگرام مریضایی که امراض مری مثل ورایسیس، تومور و استینوسیس و یا تضیق می داشته باشند، در نزد از اونها انجام داده شده نمیتونه. همچنان از جمله اختلاطات ترانس ازوفیگال اکوکاردیوگرام برادیکاردیا، هایپوتنشن و برانکوسپازم می باشه. همچنان در این کارتون برای کلر کالر داپلر ایمیجینگ اورتیک دایسکشن توسط ترانس ازوفیگال اکوکاردیوگرام برای شما نشان میده که البته در اینجا فالس لومن، در اینجا ترو لومن و انتیمال فلپ به بسیار وضاحت دیده شده میتونه.
MRI برای تشخیص Aortic Dissection سنسیتیویتیش 98%، اسپسیفیسیتیش 98% می باشه. یک تست فوق العاده سیف بوده، ایجاب دادن کانتراست به مریضان میکنه. نواقصی که داره معمولا تایم کانسیومینگ، همچنان به مریضایی که انستیبل می باشه ای انجام شده نمیتونه. همچنان یک تعداد اشخاصی که پیس میکر می داشته باشن در نزد از اونها هم مشکلات ایجاد میکنه. البته اینجا به شما MRI، اینجا دایسکشن برای شما نشان میده، در قسمت بالایی ترو لومن، در قسمت پایانی فالس لومن و در قسمت متوسط انتیمال فلپ برای شما نشان میدن. در قسمت تداوی باید به خاطر داشته باشین که ascending aorta dissection معمولا ایجاب عمل جراحی را به صورت عاجل می نماید، اما دایسکشن descending aorta معمولا ایجاب تداوی داخله را می نماید. آپشن هایی که از نقطه نظر سرجری موجود است، یکی عبارت از excision of intimal tear، دوم obliteration of entry in the false lumen و سوم عبارت از reconstruction نایه توسط sensitive vascular graft می باشه. همچنان باید به خاطر داشته باشین که operative mortality type A dissection در حدود 7 تا 35% و post op mortalityش در حدود 27% می باشه. همچنان کامپلیکیشن شامل renal failure، stroke و limb ischemia هم می باشه. فاکتورهایی که باعث پور پروگنوسیس و یا انظار خراب در نزد مریضان میکنه شامل هایپوتنشن، رنال فیلر، پالس دفیسیت، prior MI، underlying comorbid condition مخصوصا pulmonary disease، renal و visceral ischemia، همچنان abnormal EKG مخصوصا ST elevation می باشه. در قسمت تداوی داخلی از این مریضا باید به خاطر داشته باشین سیستالیک فشار خون مریضا را در حدود 100 و حرکات قلب مریضا را در حدود 60 نگاه می کنیم. تداوی چویس عبارت از بیتا بلاکر می باشه، معمولا از آیوی لابیتولول استفاده میشه و اگر فشار خون مریضا همراه با آیوی لابیتولول کنترل نگرده شما میتونین که نایتروپروساید در او اد یا اضافه نمایین، اما به تنهایی از نایتروپروساید و همچنان از هیدرولزین در نزد مریضا باید استفاده نگرده. همچنان باید خدمت شما عرض کنم برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات همکاری پیشنهادات شما ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم دکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت و فیسبوک دکترز فار افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان nasseroria@yahoo.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.